سلام به روی ماه همه شما عزیزای دلم. شمایی که خوشقلب‌ترین های منید و با حضور قشنگتون و پیام‌های پر از مهرتون قلبم رو لبریز از شادی و آرامش می‌کنید. سحر هستم، راوی سرگذشتای شما در کانال جادوی داستان با سحر. با امشب اومدم تا قسمت 18 از سرگذشت فرشته رو تقدیم حضورتون کنم. امیدوارم از شنیدنش لذت ببرید. اگه موافقی چراغ‌ها رو کم نور کنید و چشمای قشنگتون رو ببندید و ذهن و فکرتون رو از هیاهوی دنیا رها کنید تا با هم روایتی رو بشنویم که روزگاری زندگی واقعی یک انسان بوده. نریمان، میدونی مشکل تو چیه؟ تو هم لنگه اون برادرزاده احمقتی. دهم بینی حرف عالم و آدم رو قبول میکنی الا حرف زنی که 10 ماه تموم باهاش سر روی بالین گذاشتی. من 1000 بار برات توضیح دادم چی شده. برات گفتم چطور گولم زدن، ولی تو باور نکردی. اما الان حرف مردی که فقط یه بار دیدیشو به راحتی باور کردی. نمیدونم چطور نریمان، اون وقتی که تموم دنیا بر علیه من بود و شب عروسیم اونطور دزدیده شده بودم در حالی که همه فکر می‌کردم فرار کردم، نریمان حقو به من میداد. اما حالا اینطور قسی القلب شده بود و چشمش رو همه واقعیت‌ها بسته بود. طوری که اصلا صدای منو نمیشنید. دفاع کردنمو نمیدید. دلایلم رو نمیدید. یا اصلا نمیخواست ببینه. از روی تخت بلند شد و گفت: منصور میگفت خودت خواستی همراهش بری. قسم میخورد که اجباری در کار نبوده. اصلا تو چرا نخواستی با منصور روبرو بشی؟ غیر این بود که میتونستی تلافی بلایی که سرت آورده بود رو سرش بیاری. میتونستی بیای و ببینی چی به سرش میاد تا دلت خنک بشه. اما تو نخواستی. چرا نخواستی ببینیش؟ از شدت خشم داشتم به مرز جنون میرسیدم. هیچ نمیفهمیدم این مرد چطور میتونه حرف همه رو باور کنه الا حرف منو. چقدر من بدبخت بودم که پناه آورده بودم به این مرد و فکر میکردم عاشق ترین و بهترین مرد دنیاست. تو یه لحظه اما انگار کنترلم رو از دست دادم. آباژور کنار تختو برداشتم و محکم به سمت دیوار پرت کردم و جیغ زدم: واسه چی نگه هم داشتی پس؟ بعد این همه نشونه چرا منو تو این خونه لعنتی حبس کردی؟ چرا میخوای با یه زن کثیف که بهت نارو زده زیر یه سقف بمونی؟ تویی که حرف عالم و آدم و قبول داری الا من، چرا ولم نمی‌کنی برم؟ اینا رو گفتم و حمله ور شدم سمتش. حالم داشت از خودم و ضعفم و سکوتم به هم میخورد. این که هر کس و ناکسی به این راحتی میتونسته هم ظلم کنه. از بی کسی و تنهایی. از اینکه هیچ وقت تو زندگیم پشتوانه‌ای نداشتم که هر کس و ناکسی از راه میرسید به راحتی زیر پاش منو خورد میکرد و هر اتهامی که دوست داشت بهم میزد. اون از مجید، اینم از نریمان. مشت کوبیدم تحت سینه‌ش و فریاد زدم و گریه کردم. اونقدر گریه کردم که دیگه نایی برام نمونده بود. نریمانم گذاشت خشمم و سرش خالی کنم. هیچ عکس‌العملی نشون نمیداد و همین بی‌تفاوت بودنش منو به مرز دیوونگی کشونده بود. بیجون روی زمین نشستم و حقیق کنان نالیدم: حالم از تو و این خونه و این زندگی به هم میخوره. حالم از کلمه عشق و دوست داشتن به هم میخوره. تو نابودم کردی نریمان. آدمی که جلوت نشسته دیگه زنده نیست. فقط نفس میکشه. قلب و روحش رو تو نابود کردی. خیلی بدتر از اون کاری که مجید با من کرده بود. خیلی بدتر. چنگی به یقم زدم و گفتم: من دیگه یه روزم تو این خونه نمیمونم. فردا صبح اگه در این اتاق قفل باشه خودمو از همینجا پرت میکنم. صدای بسته شدن در که به گوشم رسید فریادی زدم و قاب عکس 2 نفرمون رو پرت کردم سمت دیوار. زیپ چمدونم رو بستم و از جا بلند شدم. روبروی آینه قدی ایستادم و خیره شدم به زنی که زیر چشماش گود افتاده بود و چشماش شده بود کاسه اون. انگار شوق زندگی رو درونم از بین برده بودن. تنها نقطه اتصالم به زندگی بچه‌ای بود که به تازگی داشتم حرکات ماهیوارش رو حس می‌کردم. بچه‌ای که تنها امیدم برای نجات بود. آهی کشیدم و چشم از آینه گرفتم. رو سریم رو روی موهام انداختم و از اتاق بیرون زدم. نریمان تو سالن بالا بود. روی مبل نشسته بود و با اخمایی در هم خیره به یه نقطه نامعلوم بود. منو که دید بی حرف از جا بلند شد و به سمتم اومد. چمدونمو از دستم گرفت و از پله‌ها پایین رفت. با بغض نگاش کردم و فقط خدا میدونست که من بیچاره تنها چیزی که اون لحظه میخواستم بشنوم یه کلمه بود. کاش بهم میگفت بمون. کاش یه کلمه از حرفای منو باور میکرد. کاش میتونستم این مردو قانع کنم که گناهی نکردم. اما نریمان هیچ جور حرفمو قبول نمیکرد. اون وسط اما چیزی که واسه من مهم بود سرنوشت این بچه بود. اگه خودم تنها بودم شاید حتی یه لحظه هم دلم نمیخواست بهم بگه بمون.
اما این بچه چه گناهی کرده بود؟ با شونه‌های افتاده و حالی خراب از پله‌ها پایین رفتم. وارد سالن که شدم چشمم به سیما افتاد. تا منو دید سرش رو پایین انداخت و خواست از سالن بره بیرون که صداش کردم و گفتم آه من تا ابد پشت سر تو و تک تک آدماییه که منو به این روز انداختن. یادت نره سیما، بعد از این هر بلایی سرت بیاد از آهیه که من پشتت کشیدم. کم خوبی بهت نکرده بودم. خبر نداشتم گربه کوره‌ای و جواب خوبیم رو با نارو زدن میدی. حتی سرشو بالا نگرفت تا جوابی بهم بده. با قدم‌های تند از سالن بیرون زد. با غصه نگاهی به اطراف انداختم. به خونه‌ای که با ذوق و شوق چیده بودمش و حالا باید ترکش می‌کردم. تصور این که بعد از رفتنم سوزان به این خونه برگرده داشت عذابم میداد. اما صدایی تو سرم گفت این خونه از اولم برای تو نبود فرشته. تو یه زن موقت بودی. فقط اومده بودی تا عشق نریمان فروکش بشه و حالا که عشقش فروکش کرده بود منو با یه چمدون از خونش بیرون کرده بود. آهی کشیدم و به سمت حیاط رفتم. حیاط حسابی سرسبز و قشنگ بود، اما دیگه اون قشنگی برای من نبود. دیگه با دیدن شکوفه‌های درخت‌ها ذوق نمی‌کردم. با دیدن باز شدن غنچه گل سرخ به هیجان نمی‌اومدم. با قدم‌های سست به سمت ماشین نریمان رفتم و روی صندلی عقب نشستم. نریمان بی حرف ماشین رو به حرکت درآورد و به سمت سوئیت رفت. تازه از خونه فاصله گرفته بودیم که بالاخره نریمان به حرف اومد. اون سوئیت رو به نامت میزنم. امروز کارای اداریشو میکنم. فردا بیا برای امضای نهایی. ماشینت رو هم میارم در خونه. خیره شدم به خیابون و به جنب و جوش مردم و با قاطعیت تموم گفتم من از تو هیچی نمیخوام. نه خونه، نه ماشین، نه پول. هیچی نمیخوام. تا وقتی این بچه به دنیا بیاد و معلوم بشه پدرش کیه تو اون سوئیت میمونم. بعدش اما دیگه رنگ منم نمیبینی. نیم نگاهی به هم انداخت و گفت لجبازی نکن. تمام بدنم از خشم و حرص میلرزید. چشم بستم و نفس عمیقی کشیدم و با صدایی که سعی میکردم بالا نره گفتم من از تو هیچی نمیخوام نریمان. شده با همین وضعیت حاملگی میرم کار میکنم، خرج خودمو میدم، اما زیر بار منت تو یکی نمیرم. تو هم وقتی منو در اون سوئیت پیاده کردی فراموش کن زنی به اسم فرشته رو. هر وقت این بچه به دنیا اومد خودم میارمش در خونه تا ببریش و هویتش رو بفهمی. اینم فقط یه دلیل داره، واسه اینکه پاکی بچم ثابت بشه. وگرنه تو حتی لیاقت نگاه کردن به صورت بچه منو نداری. ماشین جلوی سوئیت از حرکت ایستاد. بدون اینکه منتظرش بمونم از ماشین پیاده شدم. نریمان چمدونو برداشت و کلید روی در انداخت. وارد خونه شدم. سوئیتی که منو یاد روزهای تلخ و شیرین گذشته مینداخت. درست 1 سال از ترک اون خونه میگذشت. بعد از 1 سال با بچم برگشته بودم تا دوباره ساکن اون سوئیت بشم. خونه رو خاک گرفته بود. مشخص بود تو اون 1 سال هیچ کسی به اونجا سر نزده. نریمان چرخی تو خونه زد و آب گرم کن و گاز و برق رو چک کرد و یخچال رو به برق زد و گفت یکی رو میفرستم واسه تمیز کردن. بدون اینکه نگاش کنم گفتم لازم نکرده. خودم از پس کارای خودم برمیام. ممنون میشم زودتر تنهام بذاری. مکسی کرد و گفت پس یه مقدار برات خرید. با غیظ به سمتش برگشتم. من نه نیاز به کمک برای تمیزکاری خونه دارم، نه نیاز به خرید کردنت. برو بیشتر از این با زنی که بهت نارو زده زیر یه سقف نمون. کلاف دستاشو مشت کرد. اشک تو چشمم حلقه زده بود. بیزار بودم از خودم و زبون تلخم و شرایطی که توش گرفتار شده بودم. حالم اونقدر بد بود که خودم هم دقیق نمیدونستم از اون زندگی چی میخوام. یه لحظه احساس میکردم دوستش دارم، اما 1000 لحظه ازش متنفر میشدم. از جا بلند شدم و پنجره رو باز کردم. نمیخواستم اشک و گریه‌ام رو ببینه. خسته شده بودم بس که جلوش گریه کرده بودم. نریمان با لحن مغمومی گفت فرشته. سرد و بیروح گفتم فرشته مرد. خودت تضمینش بردی. همون روزی که بهش شک کردی همون روز مرد. کلیدا رو بذار و برو. من از پس خودم برمیام. چند دقیقه بعد صدای قدم‌هاش به گوشم رسید و خیلی زود صدای باز و بسته شدن در سوئیت. با رفتنش انگار قلبم فشرده شد. بیجون روی زمین نشستم و بی صدا زدم زیر گریه. زندگی عاشقانه‌ای که داشتم خیلی زودتر از چیزی که فکرش رو می‌کردم تموم شده بود. من باخته بودم. برای دومین بار. خدا میدونست درد این باخت خیلی بدتر از بار اولم بود. طول کشید تا بتونم به خودم بیام و خودم رو جمع و جور کنم. اما به خاطر بچه‌ای که حالا حرکاتش رو بیشتر از قبل حس می‌کردم، باید خودم رو جمع و جور می‌کردم. جارو زدم و خونه رو گردگیری کردم. سرویس و حمامو شستم و بعد از گرفتن یه دوش آب گرم لباس پوشیدم تا واسه خرید برم بیرون. در سوئیت رو که باز کردم اما چشمم به یه عالمه کیسه خرید افتاد.
انگار توی اون 2-3 ساعتی که مشغول تمیزکاری خونه بودم، نریمان رفته بود و کلی خرید کرده بود. از مرغ و گوشت و ماهی گرفته تا سبزیجات و آجیل و برنج و حبوبات و روغن و هر چیزی که ممکن بود نیاز داشته باشم. هیچ نمیفهمیدم علت رفتارای این مرد رو. از یه طرف منو از خودش میروند و از طرف دیگه برام خرید میکرد و میخواست خونه و ماشین بهم بده. با خشم لگدی به کیسه های خرید زدم و از جلوی در کنارشون زدم و خودم رفتم خرید. بالاخره میرسید اون روزی که نریمان میفهمید منو بیگناه از خودش رونده. اون وقت بود که اگر تا قیامتم التماسم میکرد نمیبخشیدمش. خودم رفتم خرید. از هر وسیله‌ای مقدار کمی خریدم تا حملش برام راحت باشه. داشتم خریدا رو به سمت خونه میبردم که صدای قدم‌هایی به گوشم رسید و حس کردم یکی داره تعقیبم میکنه. هول ورم داشت. سری به دیوار نزدیک شدم و به عقب برگشتم. نریمان بود. با قدم‌های بلند به سمتم اومد و شاکی گفت: مگه من برات خرید نکردم؟ واسه چی باز رفتی خرید؟ نیشخندی زدم و گفتم: کار و زندگی نداری افتادی دنبال من؟ چیه؟ افتادی دنبالم که مچمو بگیری و خوشحال باشی از اثبات نارو زدنم؟ دیدم همونطور وایساده خریدا رو زمین گذاشتم و براق شدم تو صورتش. اصلا واسه چی دنبال من رو افتادی؟ واسه چی واسم خرید کردی؟ من درد تو رو نمیفهمم نریمان. کاری نکن با همین وضعیتم یه جوری گم و گور بشم که تا قیامتم دستت بهم نرسه ها. برو دنبال زندگیت. برو تا وقتی که تکلیف این بچه معلوم نشده دور و بر من پیدات نشه که میزنم به سیم آخر و کاری رو میکنم که نباید. کیسه ها رو برداشتم و رو گرفتم ازش و خواستم راه بیفتم که با صدای بلندی اسممو صدا کرد و سد راهم شد. اخماش حسابی در هم بود، اما دیگه واسه عصبانیتش سر هم خورد نمی‌کردم. بالاتر از سیاهی که رنگی نبود. با عصبانیت گفت: من اگر واسط خرید کردم به خاطر شرایطت بود. خوشت میاد با این وضعیت راه بیفتی تو خیابون و کیسه سنگین خرید و جابجا کنی؟ نفس عمیقی کشیدم و با صدای آرومی گفتم: وضعیت من به تو چه؟ هان، مگه مطمئن نیست بچه‌ای تو شکم من مال تو نیست؟ پس واسه چی دل میسوزونی برای بچه من؟ نریمان، منو دیوونه نکن. میدونی اگه بخوام برم جوری میرم که انگار مردم. انگار از روز اول وجود نداشتم. اینا رو گفتم و با قدم‌های بلند به سمت خونه رفتم. خریدای نریمان هنوز جلوی در سوئیت بود. با خشم بخشیشو برداشتم و به سمت در حیاط رفتم. در رو که باز کردم چش تو چش شدم باهاش. خریداشو ریختم جلوشو، صدام رو بالا بردم: بیا بقیه‌اش رو هم بردار. من محتاج تو نیستم. دیگه هم اطراف من پیدات نشه. و برگشتم توی سوئیت. تمام بدنم میلرزید و بچم عین ماهی زیر شکمم نبض میزد. چنگی به شکمم زدم و روی زمین فرود اومدم و با صدای بلندی زدم زیر گریه. 3 روز از روزی که به سوئیت اومده بودم گذشته بود. 3 روزی که به اجبار غذا خورده بودم و به اجبار نفس میکشیدم. هر بار تو غم و غصه و سیاهی فرو میرفتم، حرکت‌های جنینم به یادم می آورد که زندم و باید برای زنده موندن تلاش کنم. بعد از 3 روز تصمیم گرفتم به سراغ ماندانا برم. حالا که زندگی من نابود شده بود، باید با دستای خودم باعث و بانیش رو نابود می‌کردم. لباس پوشیدم. آرایش مالایه می‌کردم و تک و توک طلاهایی که با خودم آورده بودم و انداختم و از خونه بیرون زدم. دلم نمی‌خواست ماندانا ضعف منو ببینه. دلم نمی‌خواست شکستم رو ببینه. جلوی در خونش که رسیدم، ساعت از 10 صبح گذشته بود. حالا که رسیده بودم در خونش، پشیمون شده بودم. اصلا اومده بودم چی بگم؟ چی کار کنم؟ از زن بی‌وجدانی که با وقاحت تموم زندگی من رو به هم ریخته بود، چه انتظاری داشتم؟ از زن متأهلی که با 1000 مرد میپرید، چه انتظاری داشتم؟ هان؟ اصلا من احمق بودم که وقتی میدونستم ماندانا چطور زنیه، بازم باهاش دوستیم رو ادامه داده بودم. پس نصف حقم بود که ازش بخورم. خواستم عقب گرد کنم و بی خیال ماندانا بشم که یهو در خونه‌شون باز شد. مردی قد بلند با پیراهن و شلوار از خونه بیرون زد. ظاهر موجه و خوبی داشت. حداقل شبیه تعریفایی که ماندانا از شوهرش میکرد نبود. ماندانا همیشه از بد قیافه بودن و زشت بودن شوهرش گفته بود. با تردید قدمی به جلو برداشتم و گفتم: آقا اسفند. مرد با تعجب به سمتم برگشت. با صدای آرومی سلام کردم و جلوتر رفتم. من فرشتم. منو میشناسید؟ مرد چشماشو ریز کرد و گفت: دوست ماندانا. سری به نشونه مثبت تکون دادم. مرد با خوشرویی گفت: خوب هستید؟ ماندانا همیشه اسمتون رو میبره. اگه اومدی دیدنش خونه است، بفرمایید. الان زنگو میزنم، بیا دم در. سری گفتم: نه، من نیومدم دیدن ماندانا. میخواستم با شما حرف بزنم که خدا رو شکر خودتون اومدید بیرون. اما در واقع خودمم نمیدونستم چی میخوام بهش بگم. فقط حسی بهم میگفت این مرد هیچ شباهتی با تعریفای ماندانا نداره. به سر و شکل و تیپ و قیافش
نمیومد مرد بدی باشه. حتی به نوع نگاه کردن و احترامی که به من میذاشتم نمیومد بچه‌ش مدله باشه. چنگی به کیفم زدم و گفتم امکانش هست جایی غیر از اینجا باهاتون حرف بزنم؟ مرد اشاره‌ای به ماشینی که جلوی در خونه پارک بود کرد و گفت البته، بفرمایید. با قدم‌های کوتاه به سمت ماشین رفتم و رو صندلی عقب نشستم. اونم سوار شد و ماشین رو به حرکت در آورد و کمی بعد جلوی یک پارک ماشین رو نگه داشت و به سمتم برگشت. میخوای تو ماشین صحبت کنید یا بریم تو پارک؟ اضطراب داشتم. نفس عمیقی کشیدم و گفتم اگه میشه همینجا. و دستم رو مشت کردم و بعد از سکوتی کوتاه گفتم ماندانا دوست من که نه، در واقع دشمنم بود. آقا اسفند با تعجب گفت چی؟ این یعنی چی که میگید؟ به سمت چرخیدم و بی مقدمه گفتم شما میدونید ماندانا با مردای دیگه دوست میشه؟ به آنی رنگ صورتش قرمز شد. گره ابروهاش عمیق‌تر شد و با صدایی که میلرزید گفت هیچ میفهمید چی دارید میگید؟ گفتم من مدت زیادی ماندانا رو میشناسم. از سالن ورزشی و بازار و خرید و هر جا بگید باهاش رفتم. از جیک و پوکش خبر دارم. از شما هم خیلی واسم گفته. از مرد خسیسی که 1000 بار بهش نارو زده. از خودش که در تلافی نارو زدنای شوهرش مدام با مردای مختلف دوست میشه و مرتبم عوضشون میکنه. شوهر ماندانا با صدای خفه‌ای گفت و چی باعث شده که شما بیاد این حرفا رو به من بزنید؟ دندونامو به هم فشردم و گفتم ماندانا زندگی منو نابود کرده. برام پاپوش درست کرده. یه مشت دروغ تحویل شوهرم داده. مرد جوونی که باهاش رفیق بوده رو نشونده کنار منو، خودش به بهونه‌های مختلف تنهامون گذاشته و بعد از همون عکس گرفته و تحویل شوهرم داده. من حتی تو خیالمم به شوهرم نارو نزدم، اما زن شما بدترین تهمت‌ها رو بهم زده. مدارکی بر علیهم تهیه دیده که زندگیمو جهنم کرده. امروز اومده بودم با خودش رو درو بشم. اومده بودم توف اندازم تو صورتش. تو صورت دوستی که تموم این مدت داشت نقشه میکشید تا زندگی منو نابود کنه، که البته با اون نقشه هایشون تونست. اون یه مشت دروغ تحویل شوهرم داده، اما من هرچی گفتم راست بوده. ماندانا عکسای ساختگی رو به دست شوهرم رسونده، اما من هیچ مدرکی برای اثبات حرفام ندارم. قصدم ندارم که مدرک جمع کنم، اما حالا که شما رو دم در دیدم گفتم این اتفاق نیست. این یه نشونه است که من شما رو روشن کنم. کافیه 2 بار زنتون رو تعقیب کنید تا بفهمید با کی میره و با کی میاد و اینطور به راحتی میتونید سر مچش رو بگیرید. اینا رو گفتم و از ماشین پیاده شدم. آقا اسفندیار، یا به قول ماندانا آقا اسفند، صدام زد. به سمتش چرخیدم. چشماش قرمز شده بود و عرق نشسته بود روی صورتش. ماندانا به شما گفته من بهش نارو میزنم؟ سری به نشونه مثبت تکون دادم. با خشم ضربه‌ای به فرمون ماشین کوبید و گفت اگه حرفای شما راست باشه من این زنو زنده نمیذارم. دست کردم از تو کیفم کاغذی برداشتم و شماره تلفن خونه رو براش نوشتم و گذاشتم روی صندلی و گفتم این شماره منه. بدم نمیاد وقتی رفیق نارفیقم داره تاوان دروغاشو میده از نزدیک ببینمش. در ماشینو بستم و ازش فاصله گرفتم. با وجود غم عمیقی که به دلم بود اما خوشحال بودم. خوشحال از رسوا کردن ماندانا. دعا می‌کردم شوهرش بتونه مچش رو بگیره و این زن کثیف به سزای کارش برسه. از همونجا ماشینی گرفتم و برگشتم خونه. حالم خوب بود. اصلا امید به زندگی پیدا کرده بودم. انگار جز بچه‌ای که تو شکم داشتم دلیل دیگه‌ای هم برای زندگی داشتم. انتقام از تک تک آدمایی که این بلا رو سرم آورده بودن. فردای اون روز حاضر شدم تا واسه دیدن سحر و مجید برم. باید مطمئن می‌شدم که این زن و شوهر تو ماجراهایی که برای من اتفاق افتاده بود دست داشتن یا نه. جلوی در خونه مجید از تاکسی پیاده شدم. شک نداشتم مردی که به خونه زنگ میزد و آمار نریمان رو میداد مجید بود. چطور میخواستم مطمئن بشم رو اما نمیدونستم. ولی بیشک با حرف زدن میتونستم چیزی از زیر زبونشون بکشم. اگرم حرف زدن نتیجه نمیداد فکرای دیگه‌ای براشون داشتم. زنگ در رو زدم و 2 قدم عقب برداشتم و منتظر موندم. کمی بعد سحر در خونه رو باز کرد. با دیدن من چشماش گرد شد و با تعجب گفت تو اینجا چی میخوای؟ نیشخندی زدم و گفتم اومدم واسه آشتی. و بی تعارف کنارش زدم و وارد حیاط شدم و گفتم فردا شب میخوام تو خونم یه مهمونی بدم. میخواستم شخصا بیام تو و مجید رو دعوت کنم. یه دستی که زده بودم خیلی زود نتیجه داد، چون سحر با تمسخر گفت خونت؟ کدوم خونه؟ نگاه تندی بهش کردم و گفتم مگه من چند تا خونه دارم؟ دست باچه شد و گفت من همینجوری گفتم شاید خونه رو عوض کردید. در حیاط که بسته شد قدمی به سمتش برداشتم. انگار تو خونه تنها بود.
سحر که انگار کمی ترسیده بود با صدای لرزونی گفت چی کار میکنی؟ چی میخوای ازم؟ از اضطراب کاری که میخواستم بکنم کل تنم خیس و عرق بود. دست لرزونم رو فرو کردم تو کیفم و اون وسیله برا که از قبل تو کیفم گذاشته بودم و بیرون کشیدم و ناشیانه رو سحر گذاشتم. سحر وحشت زده نگام کرد. چه غلطی میکنی؟ جیغ بزنم به دقیقه نرسیده کل این محل میریزن سرت. زمزمه کردم. من اونقدر از زندگی بریدم که به بهای نابود کردن تو و اون شوهر عوضیت حاضرم جونمم بدم. پس با من بازی نکن سحر. یه سوال میپرسم، عین آدم جوابم رو میدی. بعدش من میرم و پشت سرمم نگاه نمیکنم. فشاری دادم. راستش خودمم از کاری که داشتم میکردم ترسیده بودم. اما وقتی قدم تو این مسیر گذاشته بودم، پی همه چیز رو به تنم مالیده بودم. اشک روی صورتش نشست و با التماس گفت بردارین لعنتی رو. من حاملم. خندیدم و گفتم اتفاقاً وقتی تو و اون شوهر بی غیرتت داشتید برای نابودی زندگی من نقشه میکشیدید، منم حامله بودم. الان بچه‌ای رو به شکم دارم که پدرش به حلال بودنش شک داره. سحر، من به اندازه کافی دیوونه هستم. مجبورم نکن صورت خوشگلتو خط خطی کنم. اون وقت تا ابد شوهرت تو صورتت هم نگاه نمیکنه. سحر نفس زنان گفت چی از جونم میخوای زنی که یه روانی؟ فشار دستمو بیشتر کردم و گفتم تو پاپوشی که واسه من درست کردید تو و اون مجید بی غیرت هم دست داشتید مگه نه؟ حقه کنان نهی گفت. شک نداشتم و مطمئن بودم که دروغ میگه. اون وسیله رو برداشتم و روی پهلوش گذاشتم و گفتم چطوره به جای صورتت اینجا رو انتخاب کنم جوری که بچت بیفته تا تو بیای جیغ بزنی و این مردم مطمئن شن که صدای جیغت به خاطر دعوای زن و شوهری نیست و بیان کمکت. مطمئن باشین بچه رو از دست دادی و تو هم داری با مرگ دست و پنجه نرم میکنی. منو ببین سحر، من از همه جا رونده شدم. هیچ امیدی هم ندارم. اگه قراره من برم ته چاه، دست همتون رو میگیرم و با خودم میبرم. حقیق کنان نالید. من از چیزی خبر ندارم. به جون همین بچه‌م چیزی نمیدونم. فقط یکی دو بار متوجه شدم مجید داره تلفنی با کسی حرف میزنه. چند باری هم اسم تو رو از زبونش شنیدم. داد و بیداد کردم که تو چی کار فرشته داری؟ جسته گریخته یه حرفایی زد. گفت میخوام تقاص خفتایی که فرشته بهم داده رو سرش در بیارم. گفت یکی قراره کمکش کنه تا تو رو رسوا کنه. مدام میگفت خیلی زود نریمان فرشته رو از خونش پرت میکنه بیرون. 2-3 روز قبلم خیلی سرخوش بود. بهش گفتم چی شده؟ گفت فرشته به سزای کارش رسیده. نریمان پرتش کرده از خونه بیرون. منم دروغ چرا؟ خوشحال شدم. یاد آخرین دیدارمون افتادم و جیگرم خنک شد. احساس میکردم قلبم مچاله شده. اشک کل صورتمو خیس کرده بود. من هیچ بدی به مجید نکرده بودم. اما اون تمام توانش رو به کار گرفته بود تا منو بدبخت کنه. اون وسیله رو از پهلوی سحر برداشتم و قدمی به عقب رفتم. سحر ترسیده روی زمین فرود اومد و من با بغض گفتم تسویه حساب من و مجید باشه واسه بعد. فقط اینو بدون ما هیچ وقت پشت ابر نمیمونه. روزی که بیگناهی من ثابت بشه کاری میکنم مجید از زنده بودنش پشیمون بشه. به سمت در رفتم. در حیاطو باز کردم و آخرین حرفم رو هم زدم. من هیچ بدی به مجید نکردم. چه وقتی زنش بودم چه وقتی طلاق گرفتم. اما اون بدترین کارا رو باهام کرد. تاوانش خیلی سنگینه. خیلی زیاد سحر. اینو بهش بگو. از خونشون که بیرون زدم انگار تازه راه نفسم باز شد. با حال خراب به سمت تاکسی که هنوز منتظرم بود رفتم. روی صندلی نشستم و بین گریه شدیدی که نمیتونستم جلوشو بگیرم به راننده گفتم برمیگردم همون جایی که سوار شدم. سرم رو به شیشه ماشین چسبوندم و تو خیالم از تک تک آدمایی که با استوبانی اون حال و روزم بودم انتقام گرفتم. روزای سختی رو پشت سر گذاشته بودم. واسه همین نیاز به چند روز استراحت داشتم. کمی خرید کردم و برگشتم خونه. خریدا رو تو آشپزخونه گذاشتم و نگاهی به کیف پولم انداختم. پول زیادی برام نمونده بود. حاضرم نبودم ریالی از نریمان قبول کنم. با شرایطی که داشتم کار کردنم برام سخت بود. باید به فرید زنگ می‌زدم. یا شایدم به رضا. مدت زیادی بود از ده بی خبر بودم. غروب بود که تصمیم گرفتم به فرید زنگ بزنم. داشتم به سمت تلفن میرفتم که تلفن به صدا در اومد. گوشی رو برداشتم و الو گفتم که صدای مردونه‌ای پیچید تو گوشم. سلام خانم. اسفندیارم. هیجان زده رو مبل نشستم. سلام آقا اسفند. خوبین؟ چیزی شده؟ آقا اسفند کلافه گفت ماندانا با شما قرار داره؟ نیشخندی زدم و گفتم نه، من تو خونمم. خیلی وقته ماندانا رو ندیدم. بیشتر از 2 ماهه. آقا اسفند نفس عمیقی کشید و گفت تموم این 2 ماه به بهونه بیرون رفتن با شما این ور اون ور میرفته.
الانم داره حاضر میشه. گفت شما میای دنبالش. گفت میخواید برید مهمونی تا دیر وقت نمیاد. تکیه دادم به مبل و گفتم بهتون دروغ گفته آقا اسفندیار. من تو خونم نشستم و نه مهمونی دعوتم نه قراره جایی برم. شما هم اگر میخواید مچ زنتون رو بگیرید همین امروز تعقیبش کنید. الان بهترین تایمه. مطمئنم دست زنتون رو میشه. اگه میخواید من خودم رو برسونم. باشه یه ضعیفی به گوشم رسید و تلفن قطع شد. لبخندی به پهنای صورت زدم و روی مبل دراز کشیدم. خیلی دلم میخواست منم اونجا باشم، اما انگار ممکن نبود. بی خیال زنگ زدم به فریده شدم و منتظر موندم بلکه خبری از ماندانا و شوهرش بشه. ساعت از 7 شب گذشته بود وقتی تلفن خونه به صدا در اومد. داشتم شام میخوردم و تلویزیون تماشا میکردم تا تلفن زنگ خورد. بشقابو گذاشتم روی میز و گوشی رو برداشتم. صدای بیجون و غمگین مردی به گوشم رسید که شک نداشتم مچ زنش رو گرفته. سعی کردم هیجانم رو مخفی کنم و گفتم چی شد؟ چیزی دیدید؟ با صدایی که انگار از ته چاه در می اومد گفت رفت توی خونه. تنها رفت. من الان باید چی کار کنم؟ اومدم از یه تلفن عمومی نزدیک خونه دارم تماس میگیرم چون واقعا نمیدونم باید چی کار کنم. ببخشید که مزاحم شما هم شدم. قلبم تون تون میزد از فکر رو شدن دست ماندانا، از فکر رسوا شدنش. آخه اگر با چشمای خودم میدیدم چقدر خوب میشد. واسه همین سری گفتم نه اصلا مزاحم نیستید. به من آدرس بدید من خودمو میرسونم. شایدم واقعا رفته باشه مهمونی. اگه شما رو ببینه دیگه نمیتونید مچشو بگیرید. ولی من همه دوستای ماندانا رو میشناسم. اگه مهمونی باشه حضور من اونجا زیادم عجیب نیست. مکث کوتاهی کرد و با صدای ضعیفی آدرسو برام گفت. تون آدرس رو نوشتم و سری خداحافظی کردم و از جا بلند شدم. مانتوی روی لباسم پوشیدم و رو سریمو برداشتم و سری از خونه بیرون زدم. از آژانسی که به تازگی نزدیک خونمون باز شده بود ماشینی گرفتم و راهی آدرسی که بهم داده بودن شدم. انگار کل مشکلاتم رو فراموش کرده بودم چون تو اون لحظه فقط یه هدف داشتم: نابود کردن ماندانا. یه قدم جلو رفتن تو مسیر انتقام. جلوی در خونه‌ای که آدرسش رو داشتم از ماشین پیاده شدم. کوچه تاریک بود و کسی اون اطراف نبود. چرخی اون اطراف زدم که یهو آقا اسفند از پشت درختی بیرون اومد. به شدت به هم ریخته و پریشون بود. منو که دید با حال زاری گفت تنها چیزی که الان میخوام اینه که بهم بگید حرفاتون دروغ بوده. ماندانا دختر دایی منه. من عاشقش شدم. تموم زندگیمو به پاش ریختم. چطور همچین حرفایی در مورد من زده؟ چطور بهم نارو زده؟ دلم براش سوخت. اما ته دلم دعا میکردم ماندانا پیش مهرداد باشه و دستش برای شوهرش رو بشه. هرچند که این زن هیچ تعهدی به شوهرش نداشت. شایدم اصلا براش مهم نبود اگر شوهرش میفهمید داره بهش نارو میزنه. نگاهی به خونه انداختم و گفتم برم در بزنم. آقا اسفند چنگی به موهاش زد و سری به نشونه مثبت تکون داد. زنگ در رو زدم و منتظر موندم. کمی بعد صدای آشنای مهرداد به گوشم رسید. از ذوق پیروزیم و رسوا شدن ماندانا تو پوست خودم نمی گنجیدم. نفس عمیقی کشیدم و گفتم باز کن. با این حرفم دوباره پرسید شما؟ باز کن آقا مهرداد. فرشتم. حرف دارم باهاتون. انگار آیفونو گذاشت. دوباره زنگ زدم. باز کن وگرنه اونقدر جیغ میزنم تا کل محل بریزن در خونت. میخوام باهاتون حرف بزنم. کمی بعد در باز شد. به سمت آقا اسفند که پریشون حال کمی دورتر از من ایستاده بود رفتم و گفتم در رو باز کردن. من میرم داخل، شما هم سری پشت سرم بیا. سری تکون داد و دنبالم اومد. در رو براش باز گذاشتم. از تاریکی حیاط خونه استفاده کرد و آهسته خودشو به پشت درخت توت رسون. در حیاطو که بستم در ساختمون اصلی باز شد. اول مهرداد بیرون اومد و بعد ماندانا. چقدر بی‌شرم بودن که میتونستم بیان و تو چشمای من نگاه کنن. با دیدن پوشش ماندانا قند تو دلم آب شد. یه پیراهن کوتاه تا بالای زانو پوشیده بود و آرایش غلیظی هم داشت. از نوع راه رفتن و حرف زدنش هم به نظر می اومد که حسابی زهرماری خورده. قدمی به جلو برداشتم. خیره شدم به صورت وقیح ماندانا و با بغض گفتم دست درد نکنه رفیق. ممنونتم. رفاقتو در حقم تموم کردی. مهرداد با جدیت گفت چی میخوای اینجا؟ نگاه پرهرسم رو بهش دوختم و گفتم چطور رود میشه تو چشمای من نگاه کنی؟ زندگی منو نابود کردید. فکر کردین تقاص پس نمیدین؟ ماندانا سرخوش دست روی شونه مهرداد گذاشت و با لحن کشداری گفت فعلا که داریم عشق میکنیم. بعدم جلوی چشمای من بوسه‌ای از مهرداد گرفت و با وقاحت خندید. کاش میتونستم بهش حمله کنم و اون چشمای دریدش رو در بیارم. انگار تازه روی واقعی این زن رو دیده بودم.
انگار تو تمام اون چند ماه کور شده بودم که ندیده بودم این زن چه زن کثیفیه و چطور ممکنه با این رفتاراش زندگی من رو هم به نابودی بکشونه. مهرداد به سختی ماندانا رو از خودش جدا کرد و رو به من گفت: برو دنبال زندگیت خانم. مقصر به هم خوردن زندگیت ما نیستیم. مردی که بعد این همه وقت بهت اعتماد نداشته باشه با یه حرف و یه عکس همچین بلایی سر زندگیش میاره. الان اومدی اینجا چیکار؟ اصلا آدرس اینجا رو از کجا آوردی؟ برو پی زندگیت خانم. برو دنبال شر نباش. حامله‌ای میزنم یه بلایی سرت میارم. بعد خودت پشیمون میشی. اشک صورتمو خیس کرد. حرفش حق بود و تلخ. همون لحظه بود که آقا اسفند دیگه طاقت نیاورد. از پشت درخت بیرون اومد و با صدایی که از شدت عصبانیت و خشم می‌لرزید گفت: خاک بر سر من که بزنم اعتماد داشتم. ماندانا با دیدن شوهرش به وضوح جا خورد و رنگ از رخش پرید. انگار انتظار دیدن هر کسی رو اونجا داشت الا شوهرش. پوزخندی زدم و گفتم: چیه؟ تعجب کردی؟ مگه نمیگفتی شوهرم خودش 1000 بار بهم نارو زده؟ مگه نگفتی حتی اگر بفهمه حق اعتراض نداره؟ من امشب آوردمش تا چهره واقعی زنش رو ببینه. ماندانا وحشت زده قدمی به عقب برداشت. اسفند اما با چند گام بلند خودش رو به ماندانا رسوند و تا مهرداد بخواد مانعش بشه چنگی به موهای ماندانا زد و پرتش کرد روی زمین وسط حیاط. صدای جیغ و گریه ماندانا و فریادای اسفند کل محله رو گرفته بود. مهردادم در تلاش بود تا اسفند رو عقب بکشه، اما حریف مرد خشمگینی که نارو زدن معشوقش رو دیده بود نمیشد. صدای جیغ و گریه ماندانا داغ دلم آروم میکرد. دلم میخواست ساعتها بایستم و به التماس‌ها و زجر زدناش گوش بدم. دلم میخواست اونقدر کتک بخوره تا جون بده. اونقدر کینه تو دلم بود که قلبم رو سیاه کرده بود. ماندانا که حسابی کتک خورد بالاخره مهرداد تونست اسفندیار رو عقب بکشه. اسفندیار اما دست بردار نبود. با عصبانیت به سمت مهرداد برگشت و مشت محکمی نثارش کرد. این بار درگیری بین اون 2 نفر بود و همچنان اسفندیار قوی تر از مهرداد، چون سر تا پا خشم بود و در برابر هر یکی که میخورد 3-4 تا میزد. کاش جرأتشو داشتم و به کمکش میرفتم، اما از ترس بچم فقط از فاصله دور تماشاشون میکردم. ماندانا با صورتی غرق از اون مایه و موهای آشفته خودشو به سمت اون 2 مرد عصبانی کشوند و با حقیق گفت: ولش کن، از بینش بردی، ولش کن دیگه. اول فکر کردم مخاطبش اسفنده و نگران جون مهرداده، اما وقتی با همون حال خرابش یقه مهردادو گرفت و جیغ زد فهمیدم این زن عوضی که به من میگفت شوهرش بارها و بارها بهش نارو زده و همیشه کتکش میزنه الان واسش عزیز شده و ترجیح میده طرف اون باشه تا مهرداد. اگه واقعا اونجوری که میگفت بود پس چرا الان داشت طرفداریشو میکرد؟ اسفندیار از جا بلند شد. ماندانا با التماس به پاش افتاد. اسفند جانم، تو رو خدا بذار حرف بزنم. به خدا من کاری نکردم. اصلا بار اوله که این مردو میبینم. گولم زد. در باغ سبز نشونم داد. اسفند جانم. اسفند اما بیرحمانه لگدی نثارش کرد و توفی تو صورتش انداخت و با خشم گفت: تو دیگه واسه من مردی ماندانا. همینجا با دستای خودم از بینت بردم. برگرد خونه یا آقا تو، منتظر نامه دادگاه باش. دیگه نمیخوام ریخت تو ببینم. زنی که یه هر جایی. اینو گفت و ازشون فاصله گرفت. ماندانا اما با گریه دنبالش راه افتاد. جون به تن نداشت اما دست از التماس بر نمی داشت. از ترس اینکه با رفتن اسفند مهرداد بلایی سرم بیاره با عجله از خونه بیرون زدم. صدای التماس و گریه های ماندانا انگار دل منو اما خنک میکرد. هنوز دنبال اسفند بود. با همون سر و وضعش داشت دنبالش میدوید و التماسش میکرد. منم از فرصت استفاده کردم و سری به سمت خیابون اصلی رفتم. اما حواسم بود که اسفند سوار ماشین شد و بی توجه به التماسای ماندانا با سرعت از اونجا دور شد. منتظر تاکسی بودم که ماشین اسفند جلوم نگه داشت. من به جای ماندانا از این مرد خجالت میکشیدم. شیشه رو پایین کشید و با صدای مغمومی گفت: سوار شید خانم، میرسونمتون. دیر وقته. از اونجا تا خونه من 1/2 ساعتی راه بود و حقیقتا اون موقع شب به کسی نمیتونستم اعتماد کنم. اما از طرفی هم نمیخواستم کسی آدرس اون خونه رو داشته باشه. واسه همین سوار شدم و با خودم گفتم اولین آژانسی که تو خیابون ببینم از ماشین این مرد پیاده میشم و با آژانس برمیگردم خونه. سوار که شدم آقا اسفند با همون حال مغموم و صدایی که انگار از ته چاه در می اومد گفت: به شما گفته بود من بهش نارو زدم؟ بله یه ضعیفی گفتم. پوزخندی زد و گفت: کل خانواده‌ام مخالف این وصلت بودن. همشون میدونستن ماندانا دختر درستی نیست، ولی من عاشقش شده بودم. جوان بودم و خام،
از خانواده‌ام طرد شدم تا با این زن زندگی کنم. 14 سال مادرم رو ندیدم. خواهرم عروسی کرد ولی من نرفتم. میدونید چرا؟ چون نمیخواستم زنم بی حرمت بشه. مادرم گفت تنها بیا. گفتم جایی که زنم رو نمیخوان نمیام. من اینقدر به این زن علاقه داشتم. نمیذاشتم کسی از گل نازک‌تر بهش بگه. به خاطر شغلم خیلی وقتا خونه تنها میمون. من مدام مأموریت میرفتم تا بتونم خواسته های این زن رو برآورده کنم. براش خونه و ماشین و طلا و جواهر بخرم. ولی این زن چی کار کرد؟ وقتی من داشتم جون میکندم واسه اون تو بغل یه مرد دیگه داشته به ریش من میخندیده. خیر سرم فامیل بود. دختر دایم بود. ای کاش به حرف مادرم گوش داده بودم. من که بیشتر از اون برادرزاده‌شو نمیشناختم. اشتباه کردم. زندگیم تباه شد. اینا رو با صدای بلند و گریه میگفت. دیدن گریه‌های یه مرد حالمو به شدت دگرگون کرده بود. واسه لحظه‌ای پشیمون شدم از گفتن حقیقت به این مرد. هرچند ماندانا بدتر از این باید به سرش میومد. اما این مردم گناهی نداشت. با دیدن تابلوی آژانس به سختی لب باز کردم و گفتم اگه میشه منو همینجا پیاده کنید. نفس عمیقی کشید تا کمی به خودش مسلط بشه و بعد با صدای گرفته‌ای گفت معذرت میخوام. واقعا تحت فشار بودم. زدن این حرفا جلوی شما کار درستی نبود. میرسونمتون تا در خونه. سری گفتم خواهش میکنم. نیاز معذرت خواهی نیست. من راحت‌ترم که باقی مسیر رو خودم برم. سری تکون داد و جلوی آژانس نگه داشت. خواستم از ماشین پیاده شم اما اگر یه حرفی رو نمیزدم دلم میترکید از غصه. واسه همین با بغض گفتم من عاشق زندگیم بودم. عاشق همسرم. ماندانا بلایی سر زندگی من آورد که شوهرم منو از خونه بیرون کرد. مردی که برای رسیدن بهم هر کاری کرده بود بهم شک کرد. تا دنیاست من ماندانا رو نمیبخشم. امیدوارم شما همین زن رو نبخشید چون ذات پلید و سیاهش هیچ جور درست نمیشه. اینا رو گفتم و بی خداحافظی از ماشینش پیاده شدم. وقتی مطمئن شدم از اونجا دور شده ماشینی گرفتم و به سمت خونه رفتم. جلوی در ساختمون که رسیدم ساعت نزدیک 10 شب بود. غم عمیقی به دلم بود. دلتنگ بودم. دلتنگ مردی که توی اون چند روز حتی یه بارم بهم سر نزده بود. دلم برای شبای 2 نفرمون، پیاده رویامون، خرید کردنمون حسابی تنگ شده بود. انگار دست اهریمن منو گرفته بود و از زندگی عاشقانم جدا کرده بود و به کنجی انداخته بود دور از همه دنیا. در ساختمون رو باز کردم و به سمت سوئیت رفتم. اما نرسیده به سوئیت چشمم به قامت بلند مردی افتاد که دلتنگیش امونم رو بریده بود. سرش پایین بود و انگار اصلا حواسش منی که روبروش ایستاده بودم نبود. قلبم میگفت جلو برو و ابراز دلتنگی کن. اما غرورم ابداً قبول نمی‌کرد. من هزاران بار التماسش کرده بودم و اون ندیده بود. نشنیده بود. بعد از این میخواستم منتظر بمونم تا بیگناهیم ثابت بشه. جوری که هیچ شک و تردیدی تو دل نریمان باقی نمونه. بعدش میخواستم چی کار کنم رو نمیدونستم. به ظاهر به اون گفته بودم میرم جایی که هرگز دستم بهش نرسه. اما شایدم میبخشیدمش. شایدم ازش جدا میشدم. نمیدونم. قدمی به جلو برداشتم. صدای برخورد کفشم به زمین باعث شد سرش رو بالا بگیره. با دیدنم اخم می‌کرد و تکش رو از دیوار گرفت و شاکی شد. ساعت 10 شبه. معلوم هست تا این موقع شب کجا بودی؟ هیچ به شرایطت فکر کردی؟ زن حامله تا این موقع شب بیرون از خونه؟ بدون اینکه نگاش کنم کلید انداختم و در رو باز کردم. خواست پشت سرم وارد سوئیت بشه که سد راهش شدم و برخلاف قلبی که از دیدنش به تپش افتاده بود با سنگدلی گفتم چی کاره منی؟ چی کار داری من کجا بودم؟ چه نسبتی با من داری که سوال جوابم میکنی؟ جا خورد. مشخص بود انتظار اینطور برخورد تندی رو ازم نداشته. اما قلب من شکسته بود. هنوز نمیفهمیدم نریمان چطور تونسته بود به من شک کنه. به منی که عشقم رو خالصانه نثارش کرده بودم. سری به نشونه ی افسوس تکون داد و گفت جواب نمیدی؟ نمیگی کجا بودی تا این موقع شب؟ پس حتما حرفایی که این و اون میگن درست بوده. با کی بودی؟ با همون مردکی که از دستم فرار کرد وگرنه جسم بیجونشو مینداختم جلوت. دندونامو فشردم و لعنتی به خودم فرستادم که دلتنگ این مرد میشدم و با بغضی که داشت خفم میکرد گفتم برو نریمان، از اینجا برو. منو به مرز جنون نرسون. کاری نکن بزنم به سیم آخر و شبون از این خراب شده برم. نریمان، تا وقتی این بچه به دنیا نیومده نمیخوام ببینمت. برو تا جیغ نزدم و آبروتو نبردم. در خونه رو محکم کوبیدم و روی زمین نشستم. داشتم خفه میشدم. دلم میخواست بلای بدتری سر ماندانا بیارم. هزار جور فکر تو سرم میچرخید. با خودم میگفتم کاش میرفتم طلاهامو میفروختم. با پولش چند نفر رو اجیر میکردم تا بریزن سر سوزان و به حد از بین رفتن بزننش. یا حتی سیما رو.
فردای اون روز تماس تلفنی با فریده گرفتم. مدت زیادی بود ازش بیخبر بودم. یعنی زندگی با نریمان باعث شده بود همه رو فراموش کنم. داشتم یواش یواش صبونه می‌خوردم وقتی فریده گوشی رو برداشت. صدای منو که شنید اول کلی گله و شکایت کرد از این معرفت بودنم. بهش نگفتم چی به سرم اومده. دلم می‌خواست از نزدیک ببینمش و باهاش حرف بزنم. سراغ رضا رو ازش گرفتم. رضایی که دیگه برادرم نبود. آخ که اگر بود کسی جرئت نمی‌کرد همچین بلایی سرم بیاره. فریده با غصه گفت: تو که رفتی دیگه پشت سرت هم نگاه نکردی. داداش رضا هم یه مدت با آقا جون درگیری داشت. آخرش هم شد همونی که آقا جون می‌خواست. عقد کرده. با نوه خواهر آقا جون. دختر نصف رضاست. اما زبون 6 متره. یه تنه همه رو قورت میده. به خدا اگه ببینیش. وای وای وای. بلا بدور. آقا جونم دست رو چه تحفه‌ای گذاشت واسه داداشمون. رضای بیچاره هم بعد از عقدش به بهونه شلوغ بودن کارش پناه برده به شهر. صدق سر بحثش با آقا جونم قید دانشگاهش رو زد. فوق لیسانسش نصفمون داره تو مکانیکی کار میکنه. آهی کشیدم و گفتم: آبجی دعوتت کن راز میای؟ فرید مکسی کرد و بعد گفت: طوری شده صدات گرفته است. مشکلی چیزی پیش اومده خدایی نکرده؟ نمیخواستم نیومده نگرانش کنم. اشکم و پای کردم و گفتم: نه طوری نیست، فقط خیلی تنها. دلم هم واسه تنگ شده. بچه‌ها رو بردار یه هفته بیا پیشم. باشه بذار ببینم شرایط چجوریه. اگه شد حتما میام. گفتم: پس شماره‌مو یادداشت کن قبلش بهم زنگ بزن تا بهت آدرس بدم. آدرسو به فریده دادم و کمی در مورد مامان و حال و روز آقام و فتنه‌های عروس جدید با هم حرف زدیم و بعد تلفنو گذاشتم سر جاش. درست یک هفته بعد بود که فریده زنگ زد و گفت با شوهرش حرف زده و قراره بچه‌ها رو هم بذاره ده و تنها به دیدنم بیاد. انگار فهمیده بود حال و روز خوبی ندارم و نیاز دارم باهاش تنها باشم. واسه همین نمیخواست بچه‌هاشو بیاره. فریده که خبر اومدنش رو داد انگار جون تازه‌ای گرفتم. تو اون یه هفته حتی پامو از خونه بیرون نذاشته بودم. چند باری همسایه‌ها واسم غذا آورده بودن. حتی خانومی که از همسایه‌ها چند باری اومده بود خونم و سعی کرده بود سر صحبتو با هم باز کنه و طرح دوستی بریزه. اما من بعد از ضربه‌ای که از ماندانا خورده بودم ترجیح میدادم فاصلم رو با همه حفظ کنم. هر چند حدس میزدم این غذا آوردن و سر زدن و همش زیر سر نریمان باشه. به هر حال ساکنین اون خونه کارمندای خودش بودن. خبر اومدن فریده باعث شد تکونی به خودم بدم. اول واسه خونه کمی خرید کردم. پولم داشت ته می‌کشید و نمیدونستم باید چی کار کنم. شاید با فریده میرفتم و چند تیکه طلایی که نریمان خودش بهم داده بود و میفروختم. بعد از خرید حسابی خونه رو تمیز کردم. قرمه سبزی درست کردم و منتظرش موندم. نزدیکای نهار بود که بالاخره در خونه زده شد. فریده بود. با یه ساک پر از سوغاتی اومده بود. وقتی منو با اون شرایط دید شوکه شد. اما حرفی نزد و فقط محکم بغلم کرد. ما شاید مدت زیادی از هم دور بودیم. اما فریده همیشه بهترین خواهر من بود. وارد سویت که شد با تعجب گفت: حامله‌ای فرشته؟ چرا پشت تلفن بهم نگفتی؟ لبخند تلخی زدم و کنارش روی مبل نشستم. خیلی چیزا رو بهت نگفتم آبجی. گفتم بیای که باهات حرف بزنم. وگرنه خفه می‌شدم تو این خونه. تنها با این شرایط. آبجی فریده دوباره بغلم کرد. الهی بمیرم برات. پس حرفای ستاره درست بود. نریمان واقعا همچین کاری کرده باهات. شوکه شدم و گفتم: ستاره مگه چی گفته؟ فریده سیلی به صورتش زد و گفت: خدا مرگم بده. من اگه بتونم جلوی این زبون وامونده رو بگیرم خیلی خوب میشه. کلافه گفتم: ده بگو دیگه آبجی. اون زن چی گفته؟ با غصه نگام کرد و گفت: چی بگم والا؟ دوره افتاده تو هر مجلسی میشینه یه مش مزخرف در مورد تو میگه. از عزا بگیر تا عروسی. آخرین بار اما حرفا به گوش داداش رضا رسیده بود. رفته بود در خونشون یه آبروریزی کرد. بیا و ببین. زنی که از سن و سالش خجالت نمیکشه. تهمت نارو زدن میزنه بهت. میگفت نریمان مچ تو با یه مرد غریبه گرفته. بعدم شبونه پرتت کرده از خونه بیرون. مامان اونقدر نگرانت بود که نگو. وقتی فهمید زنگ زدی تا من بیام پیشت، گفت خودم بچه‌هاتو نگه می‌دارم. تو برو ببین چی به سر زندگی خواهرت اومده. آهی کشیدم و به بهونه کشیدن غذا از جا بلند شدم و گفتم: چقدرم زندگی من واسه مامان مهمه. والا که اگه مامانو ول می‌کردی منو مجبور می‌کرد برگردم و با مجید زندگی کنم. رضا هم هیچی نگم بهتره. ولش کن. موقع کشیدن و خوردن غذا کل ماجرا رو واسه فریده گفتم. از فشارای مامان برای رجوعم به مجید گرفته تا عشق آتشین نریمان و اصرارش برای ازدواج
و زندگی رویایی که کنار هم داشتیم و دوستی ماندانا و نارو زدنش، از دروغای سیما و نامردی مجید و نریمانی که خیلی راحت همه رو باور کرده بود. حرفم که تموم شد اونقدر هر دو گریه کرده بودیم که چشمامون از زور گریه باز نمی‌شد و دماغمون ورم کرده بود. فریده بین گریه خندید و گفت یکم دیگه ادامه بدیم، اینجا رو آب میبره. لبخند تلخی زدم و گفتم این وسط ستاره به مراد دلش رسید. آرزوش دیدن بدبختی من بود. فریده دستمو گرفت و با جدیت گفت ستاره به گور 7 جدش خندیده. مگه من مرده باشم که تو بدبخشی؟ میریم با نریمان حرف میزنیم. اصلا میبرمش پیش شوهر همین دوستت. وقتی بفهمه مهرداد رفیق اون زنی که بوده، میفهمه همش نقشه بوده. بی‌حوصله مشغول جمع کردن میز شدم و گفتم این فکر رو از سرت بیرون کن آبجی. من به اندازه کافی با نریمان حرف زدم. التماسش کردم. به پاش افتادم. اما باورم نداره. الانم فقط میخوام صبر کنم تا این بچه به دنیا بیاد. اون وقت خودش ببره هر جا میخواد ازش آزمایش بگیره تا خیالش راحت بشه که بچه خودشه. اون وقت ببینم با چه رویی میخواد تو چشمای من نگاه کنه. فرید کلافه گفت خب اگه تو این فرصت چند ماهه سوزان بهش نزدیک شد و رابطه‌شو از سر گرفت چی؟ با این حرف فریده یهو هول افتاد به دلم. چون دقیقاً تنها ترسی که خودمم داشتم همین بود. اینکه قبل از تولد بچم سوزان برگرده پیش نریمان. اون وقت من باید واسه همیشه از زندگی نریمان میرفتم. درست الانم حرفم این بود و به زبون میگفتم میخوام برم جایی که دیگه نبینیم. اما ته دلم هنوز قرص نبود و امید به برگشت داشت. با غصه روی مبل نشستم و گفتم اگه نریمان واقعا همچین کاری کنه واسه همیشه از چشمم میفته. فعلا که داری میبینی کاری از دستم ساخته نیست. من که گناهی نکردم. تهش هم همه چی معلوم میشه. بودن فرید تو خونه برام نعمت بزرگی بود. دلسوزانه همه کارامو انجام میداد و نمیذاشت دست به سیاه و سفید بزنم. یه روزم به اصرار خودم همراهش رفتم و طلاهامو فروختم و پولم رو تو حسابی که تو بانک داشتم گذاشتم. همون موقع بود که فهمیدم مقدار قابل توجهی پول تو حسابمه. قطعاً کار نریمان بود و منم قصد نداشتم از اون پول استفاده کنم. منتظر فرصت مناسبی بودم تا همه رو بهش برگردونم. هرچند فریده میگفت دست از لج و لجبازی بردار و به جای این کارا دوباره بشین باهاش حرف بزن. لااقل تا موعد تولد بچه و روشن شدن حقیقت کنارت باشه. میگفت من چطور تو رو ول کنم و برگردم ده. یه زن حامله رو که نمیشه تنها گذاشت. منم هرچند دلم میخواست فریده پیشم باشه، اما میدونستم اونم زندگی خودشو داره و دلتنگ بچه‌هاشه. واسه همین بهش قول دادم بیشتر با همسایه‌ها رفت و آمد کنم تا اونم خیالش بابت من راحت باشه و به زندگیش برسه. یه روز قبل از رفتن فریده بود و فریده داشت تلفنی با مادر شوهرش حرف میزد. چند باری از زبونش اما اسم سحر رو شنیده بودم و حسابی گوشم رو تیز کرده بودم ببینم ماجرا چیه. فریده تماسش که قطع شد سرخوش اومد سمتم و گفت یه خبر خوب دارم واسط. کنجکاو نگاش کردم و گفتم چه خبری؟ هیچی جونم. سحر خانم دوباره بچه‌شو از دست داده. ابروی بالا انداختم و تیکه میوه‌ای تو دهنم گذاشتم و گفتم باز چی شده که بچه‌ش مرده؟ انگار با مجید دعوا شده. مجیدم گرفتتش زیر کتک. بعدم شبونه انداختتش جلوی در خونه آقاش. گناهش گردن هر کسی که گفته، ولی میگن هنوز با شوهر خواهرش در ارتباطه. انگار مجیدم بو برده. با تعجب گفتم اینا که اومده بودن شهر. آخه چجوری؟ در ضمن واجب شد این شوهر خواهره رو ببینم. چطور مردیه که سحر دست نمیکشه ازش آخه؟ فرید رو ترش کرد. شبیه کفتار میمونه به خدا. دیدنش کفاره میخواد. ولی زبون چرب و نرمی داره. هرچی سر این زنی که بیاد حقشه. تاوان بلایی که سر تو آوردن. دلم خنک شده بود از شنیدن این خبر. نه، اونقدر حال دلم بد بود که دیگه هیچ چیزی دلم رو خنک نمیکرد. تجربه اولین بارداریم بود. دلم میخواست همسرم کنارم باشه. نازمو بخره. برام از زیر سنگم که شده ویارونه تهیه کنه. با هم بریم دکتر و خرید سیسمونی. اما تو چه وضعی بودم؟ کنجه سوئید خودمو حبس کرده بودم تا بچم به دنیا بیاد و آبرومو بخره. فریده که رفت از همیشه تنها تر شدم. دیگه هیچ همزبونی نداشتم. حس می‌کردم حرف زدم فراموشم شده. روز به روز دلتنگ‌تر می‌شدم و عجیب بود که نریمانم دیگه هیچ سراغی ازم نمی‌گرفت و اصلا نمی‌اومد سمتم. گاهی شب تا صبح از درد مچ پا و گرفتگی کمر خواب به چشمم نمی‌اومد. گاهی هم از فکر و خیال تا خود صبح بیدار بودم و گریه می‌کردم. وارد ماه هفته بارداری شده بودم و شکمم روز به روز داشت جلوتر می‌اومد. روزا و شبام رو به تماشای تلویزیون و خوندن کتاب و گاهی حرف زدنای تلفنی با آبجی فریده و هر از گاهی صحبت کردم با همسایه‌ها می‌گذروندم.
یکی دوبارم رفته بودم دکتر و دکتر خیالم راحت کرده بود که همه چیز خوبه و 2 ماه دیگه میتونم بچه‌مو در آغوش بگیرم. تابستون رو به اتمام بود و هوا رفته رفته داشت خنک میشد. اون روزها بیشتر دلم برای نریمان تنگ میشد. حتی یه بار تا در خونه هم رفته بودم. سیما رو هم دیده بودم که داشت با کیسه های خرید میرفت خونه. بعدم نمیومد گوشمالی اساسی بهش بدم. اما همه چیزو سپرده بودم به زمانی که بیگناهیم ثابت بشه. اون وقت بود که حق مجید و سیما و سوزان رو کف دستشون میذاشتم. روی مبل دراز کشیده بودم و داشتم با دقت به شکمم نگاه میکردم تا متوجه حرکت‌های نوزادم بشم که زنگ خونم به صدا در اومد. نگاهی به ساعت انداختم. 5 عصر بود. از جا بلند شدم و با قدمای کوتاه به سمت در رفتم. انتظار دیدن هر کسی رو پشت در داشتم الا برادر سوزان. با دیدنش اخم می‌کردم و گفتم چی می‌خواید اینجا؟ اومدید اینجا که باز واسه من شر درست کنید؟ سرشو پایین انداخت و آهسته گفت من ازتون معذرت میخوام. بابت اتفاقات گذشته واقعا شرمندم. میتونم بیام تو؟ حرف دارم باهاتون. نگاه تندی بهش انداختم و گفتم نه، نمیتونید بیای تو. چیه؟ میخواید بیای داخل و باز من تهمت بزنید؟ میخواید دوباره مستند جمع کنید و ببرید بذارید کف دست نریمان؟ شما اصلا چطور روتون میشه تو صورت من نگاه کنید و حرف بزنید؟ یالا برو رد کاره تا جیغ نزدم و همه رو نریختم سرت. قدمی به عقب برداشت و گفت باشه، من میرم. فقط باید یه چیزی رو بدونی. خواستم در رو ببندم که لب باز کرد و چیزی گفت که حس کردم جون از تنم رفت. نه، امکان نداشت بیدار باشم و تو بیداری همچین چیزی رو بشنوم. نریمان داره ازدواج میکنه. چنگی به دیوار زدم تا مانع افتادنم بشم. صدای اون مرد تو مغزم تکرار میشد. نریمان داره ازدواج میکنه. این یعنی چی؟ چطور ممکن بود؟ قرار بود تا اثبات بیگناهی من صبر کنه، یا حداقل من خیال میکردم صبر میکنه. بغض داشت خفم میکرد. اصلا انگار یکی راه نفسم رو بسته بود. بیجون در واحدو بستم و روی زمین نشستم. بچه‌م بیقرار لگد میزد. انگار فهمیده بود چه آشوبی تو دل مادرش به راهه. دوباره صدای برادر سوزان به گوشم رسید. فرصت زیادی ندارید. 3 روز دیگه مراسم عقدشونه با سوزان. من مخالف این ازدواجم، چون میدونم نریمان هنوز شما رو دوست داره. چون تو این مدت حتی یه بار خنده به لبش نیومده. نریمان داره با سوزان ازدواج میکنه چون خیال میکنه شما بهش نارو زدید. چون هم من هم همه میدونیم که تمام مدارک علیه شماست، وگرنه هیچ علاقه‌ای بهش نداره. واسه فرار از این روزاشه که داره بهش پناه میبره. سوزانم فقط از سر لج و لجبازی داره این کارو میکنه. من میدونم ته این زندگی دوباره جداییه. نمیخوام خواهرم دوباره شکست بخوره. بعدم صداشو کمی پایین‌تر آورد و گفت از اولم اشتباه کردم که تو این ماجرا به سوزان کمک کردم، ولی باور کنید راه دیگه ای نداشتم. دست روی دهنم گذاشتم تا حقیقم تو گلو خفه شه. نریمان داشت ازدواج میکرد. دلیلش چه اهمیتی داشت؟ دلم میخواست فریاد بزنم. دلم میخواست زمین و زمان رو به هم بدوزم. تا شب نتونستم لب چیزی بزنم، نه حتی جواب تماس فریده رو بدم. همش با خودم میگفتم شاید دروغ باشه. شاید سوزان برادرشو فرستاده تا منو دق بده. فردای اون روز وقتی به صورت خودم تو آینه نگاه کردم، وحشت زده شدم. چشمام شده بود قرمز قرمز. زیر چشمم گود افتاده بود و صورتم بیرنگ و رو شده بود. انگار مرده‌ای بودم که از گور برگشته. نمیتونستم دست روی دست بذارم. من شکست خورده بودم. زندگیمو باخته بودم. اما اجازه نمیدادم که زنی که با حیله‌گری و اون نقشه‌های شوم زندگیم رو از چنگم در آورده بود بشینه سر جای من. نزدیک ظهر بود وقتی تونستم کمی خودم رو جمع و جور کنم. زیر دلم درد می‌کرد و بچم جمع شده بود یه گوشه و عین سنگ سفت شده بود. وقتی وارد سرویس شدم و متوجه لکه بینیم شدم، انگار دوباره خودم رو باختم. ترس از دست دادن بچم داشت منو نابود می‌کرد. بچه‌ای که علاوه بر علاقه عمیقی که بهش داشتم، اگر از دستش میدادم دیگه نمیتونستم هیچ جوره بیگناهیم رو ثابت کنم. باید اول سری به مطب دکتر میزدم و از سلامت بچم مطمئن میشدم. واسه همین سری لباس پوشیدم و از خونه بیرون زدم. تا رسیدم به مطب دکتر دلم هزار راه رفت. وقتی روی تخت خوابیدم تا دکتر معاینم کنه، نفسم بالا نمی اومد. دکتر با اخمای در هم گفت بسته فرشته جان، کشتی خودتو. آروم باش، بذار کارمو بکنم. اول سونو کرد و بعد معاینم کرد. چهرش نگران بود. دستکش رو از دستش در آورد و رو به دستیارش گفت نامه بستری براش بنویس. دهانه رحمش باز شده، باید تحت نظر باشه. وحشت زده گفتم یعنی چی خانم دکتر؟ دستمو فشرد و با آرامش گفت طوری نیست جونم، نگران نباش.
جفت اومده پایین، یکم دهانه رحم باز شده. احتمال زایمان زودرس وجود داره. میخوام بری بیمارستان و تحت نظر باشی. بعدم تلفن رو برداشت و به منشی گفت به همراه بیمار بگو بیاد داخل. خجل از این که تنها بودم گفتم همراه ندارم. تنهام. دکتر سری به نشونه افسوس تکون داد و گفت آخه با این وضع تنها اومدی چیکار؟ خیلی خوب. حالا اشکال نداره. فعلا بهتره اصلا راه نری. همینجا بمون، زنگ میزنم اورژانس. تو هم شماره 1 رو بده، بهش زنگ بزنم بیاد پیشت. گیج و درمونده بودم. شماره 1 رو باید میدادم. اصلا کی رو تو اون شهر داشتم که بتونم بهش زنگ بزنم. به اجبار شماره فریده رو گرفتم و مختصر ماجرا رو بهش گفتم. فریده هول زده گفت سری به رضا خبر میده تا خودش رو به هم برسونه. اما قبول نکردم. نمیخواستم رضا منو تو اون شرایط ببینه. به فریده گفتم کمی صبر کنه تا بهش خبر بدم و بعد از دستیار دکتر خواستم شماره محل کار نریمان رو بگیره. منشی نریمان که برداشت، سراغ نریمان رو ازش گرفتم. حس می‌کردم منو شناخته. چون با یه صدای پر از شور و شوق گفت ایشون نیستن. با سوزان خانم رفتم بیرون. اگه منو نمیشناخت دلیلی نداشت که بگه با سوزان خانم رفته بیرون. میتونست بگه نیست. آخ که نگم از حال روزم بعد از شنیدن اون حرفا. قلبم شکست. تلفن از دستم رها شد و اشک کل صورتمو خیس کرد. مامایی که دستیار دکتر بود با ملایمت اومد کنارم و گفت خانم اورژانس اومده. نمیخوای به کسی زنگ بزنی؟ نفس عمیقی کشیدم و گفتم لازمه حتما همراه داشته باشم. شونه‌ای بالا انداخت و گفت خب شاید لازم باشه. حالا اگر مشکلی پیش اومد و نیاز بود از بیمارستان تماس بگیر. فعلا پاشو که باید بری. 2 مرد جوان با یه برانکارد وارد اتاق دکتر شدن و منو به آرومی روی تخت خوابوندن. دکتر توصیه‌های لازم رو بهشون کرد و قرار شد خودشم بعد از مطب بیاد و سری بهم بزنه. تا رسیدم به بیمارستان حتی لحظه گریم بند نیومد. حس می‌کردم بدبخت‌ترین آدم دنیا. بی‌کس و کارترین آدم دنیا. انگار دنیا واسم تیره و تاریک شده بود. 1 ساعت بعد روی تخت بیمارستان خوابیده بودم و پرستاری در حال تنظیم سرمم بود. وقتی واسه تشکیل پرونده سراغ همراهمو گرفتن، به اجبار شماره فریده رو بهشون دادم و ازشون خواستم بهش بگن تا با رضا تماس بگیره. دکتر تازه اومده بود بالا سرم که رضا رسید. هول زده و پریشون. وقتی دیدمش حس کردم تو اوج تنهایی فرشته نجات هم از راه رسیده. حامی پیدا کرده بودم. رضا واسه من هنوزم یه برادر بود. درسته حس اون نسبت من فرق داشت. اما واسه من هنوزم اون داداش رضام بود. نزدیکم که شد با بغض دستم و به سمتش دراز کردم. رضا دستم و محکم گرفت. قربونت برم. این چه حال روزیه؟ چرا زودتر به هم خبر ندادی؟ گریه همونم بریده بود. دکتر رخمی کرد و گفت چه نسبتی باهاش داری؟ رضا خیره نگام کرد و گفت خواهرمه. حالش چطوره؟ اگه بخواد به گریه‌زاری ادامه بده قول نمیدم حالش خوب بشه. باید 1-2 روز تحت نظر باشه. بعد مجدد سونو و معاینه بشه. اما این وسط مهمتر از هر چیزی آرامش خودشه. همسرش رو بگید هر جا هست بیاد پیشش. یه زن تو همچین شرایطی به حضور همسرش نیاز داره. دکتر که بیرون رفت رضا بدون اینکه دستمو رها کنه کنارم نشست و نگران گفت چه اتفاقی افتاده؟ چی به سرت اومده؟ چرا زودتر بهم نگفتی؟ همون لحظه پرستاری صداش کرد و ازش خواست برای کارای پذیرش بره. رضا از جا بلند شد و با قاطعیت گفت میرم کارای پذیرش رو انجام بدم. بعد میرم یقه اون مردکو میگیرم میارم اینجا تا دست و پاتو ببوسه و به غلط کردم بیفته. اجازه نداد من حرفی بزنم و با عجله بیرون رفت. قلبم درد میکرد. اصلا تموم جونم درد میکرد. چشم بستم و سعی کردم کمی بخوابم و کمتر گریه کنم. ظهر که شد رضا با غذا وارد اتاق شد. از بیرون واسم برنج و کباب گرفته بود. میگفت غذای بیمارستان به درد نمیخوره و از اونجایی که میدونست من کباب خیلی دوست دارم غذای مورد علاقه‌مو خریده بود. کنارشم کلی آجیل و میوه و کمپوت. کنارم نشست و با اخمایی در هم گفت همه اینا رو باید بخوری. دکتر بهم گفت واسط بخرم. گفت باید مصرف مایعاتت هم بالا باشه. با غصه گفتم نریمانو پیدا کردی؟ کلاف کمی ازم فاصله گرفت و نه کوتاهی گفت که گفتم چرا؟ اصلا رفتی دنبالش؟ سری تکون داد. رفتم خونش. اون زنه خدمتکار خونش گفت نیستش. 1-2 ساعتی همون اطراف بودم ولی خبری ازش نشد. با دفتر کارشم تماس گرفتم گفتن نیست. پیگیر شدم که کجاست گفتن درگیر کارای مراسم عقدشه. بعد به سمتم برگشت و نگام کرد. مردی که ادعای دوست داشتنش گوش فلکو کر کرده بود همچین بلایی سرت آورده. تو رو با این وضعیت انداخته اینجا و خودش داره ازدواج میکنه. این مرد ارزششو داشت فرشته. ارزش داشت به خاطر این مردک
دست به همچین کارایی بزنی؟ فکر کردی اگر می اومدی خونه من مجبورت میکردم با هم ازدواج کنی؟ تو منو اینطور شناخته بودی فرشته؟ تو فکر کردی من اینقدر بی غیرتم که اگه تو نخوای بیام اذیتت کنم یا خدای نکرده؟ لا اله الا الله. رضا به اینجای حرفش که رسید سری تکون داد و دیگه چیزی نگفت. با گریه رو گرفتم ازش. کاش میتونستم تا ابد تنها باشم، فقط خودم باشم و بچم. روی نگاه کردن تو روی هیچ کسی رو نداشتم. رضا پشیمون از تندی کردنش به سمتم اومد. دست سردم و گرفت و با دستمال اشک صورتم رو پاک کرد و گفت غلط کردم فرشته، گریه نکن. به خدا اونقدر بابت شرایطت ناراحتم که نمیدونم باید چی کار کنم. فقط اینو بدون دستم به اون مردک برسه میزنم ناکارش میکنم. اصلا من همون داداش رضای همیشگی تا هر وقت تو بخوای کنارت میمونم. عین گذشته که وقتی مریض میشدی شب تا صبح خودم بالا سرت بیدار میموندم. تو هم میدیدی نازت خریدار داره، هی خودتو میزدی به مریضی. یادت هست؟ بین گریه هام لبخندی زدم. اون روزا فکر میکردم بدبخت‌ترین آدم رو زمینم. فکر میکردم چون به لحاظ مالی ضعیفیم و آقام مدام پای بساطه بدبخت‌ترین آدم روی زمینم. نمیدونستم زمانه جوری میچرخه که آرزو میکنم برگردم به روزای خوش و بیخیالی بچگی. رضا پیشم نشسته بود و از هر دری برام حرف میزد. از عقد اجباریش، از رفتارای آقام و دل سرد شدن مامان، از اینکه میخواد به محض عروسی کردنش دست مامانو بگیره و بیارتش پیش خودش، از آسیه و درگیریای زندگیش و فرید و سازش کردنش. هوا تاریک شده بود و چون بخش زنان بود رضا اجازه موندن نداشت. تا اون موقع هم با اصرار من و پولی که کف دست نگهبان گذاشته بود مونده بود. رضا که دید بیشتر از این نمیتونه بمونه، شماره تلفن خونه‌شو به پرستار داد و ازم خواست هر زمان لازم بود باهاش تماس بگیرم، حتی اگر نصف شب بود. بعدم پولی کف دست زنی که کار نظافت رو انجام میداد گذاشت و ازش خواست هوای منو در نبودش داشته باشه. تا لحظه‌ای که می‌خواست بره، اما 1000 بار به زبونم اومد که بهش بگم بره و نریمانو پیدا کنه، اما نتونستم. انگار با خودم لج کرده بودم. فردا صبح وقتی دکتر ویزیتم کرد از شرایطم راضی بود، اما میگفت باید یه روز دیگه تحت نظر باشی. لکه بینیم بند اومده بود و دردم از بین رفته بود. لگدای بچه رو هم این قبل حس می‌کردم، اما دکتر نمیخواست فعلا مرخصم کنه. سر و کله رضا که پیدا شد دیگه طاقت نیاوردم. اگر دست روی دست میذاشتم تا از بیمارستان مرخص بشم، نریمان سوزان و عقل میکرد و کار از کار میگذشت. تو اتاق که تنها شدیم با غصه رو به رضا گفتم میتونی نریمانو واسم پیدا کنی داداش؟ رضا کلافه گفت نمیخوای دست بکشی از این مرد؟ آهی کشیدم و گفتم اگر بخوامم نمیتونم. نریمان پدر بچمه، هرچند خودش اینو قبول نداره، اما اگر با زن سابقش ازدواج کنه تکلیف من و بچم چی میشه؟ تکلیف این همه دروغی که پشتم گفتن، تهمتای ناروایی که بهم زدن. من باید دست سوزانو واسه نریمان رو کنم. نریمان باید بفهمه این زن چقدر بهم دروغ گفته. بعدش اگر میخواد باهاش ازدواج کنه من مانعش نمیشم. یعنی هنوز اونقدر حقیر نشدم که بخوام مانعش بشم. رضا کلافه گفت چی بگم والا؟ باشه، من میرم ببینم میتونم پیداش کنم یا نه. نهار بیمارستانو نخوری یا واسط غذا میارم. بعد یه چیز مقوی بخوری. چشمی گفتم و ازش تشکر کردم. رفت و برگشت رضا حدوداً 4-5 ساعتی طول کشید. وقتی برگشت تقریباً وقت نهار بود و با غذا اومده بود. بیقرار گفتم چی شد؟ پیداش کردی؟ بدون اینکه نگام کنه گفت نه، هم خونش رفتم هم محل کارش. براش پیغامم گذاشتم. گفتن نیست، درگیر خرید و تدارک مراسمه. بغض گلومو گرفت. چطور مراسمی میخواست برای سوزان بگیره که همش به خرید بود؟ رضا ظرف غذا رو جلوم گذاشت و گفت اینقدر واسه خاطر مردی که دوستت نداره خودتو با آب آتیش نزن فرشته. همه چیز مشخصه. نریمان اگر واقعا دوستت داشت تو اون 10 ماه چرا عقد و دائمی نکرد؟ اصلا نریمانی که انقدر حرفش برو داشت چرا وقتی فهمید ستاره میخواد بیاد خواستگاری تو حرفی نزد؟ غیر این بود که میتونست راحت همون موقع حرف دلش رو بزنه و خودش عقدت کنه. تو خیلی ساده ای فرشته، اونقدر ساده که این مرد بارها و بارها گولت زده اما بازم دوستش داری. با غصه رو برگردوندم از رضا و ملحفه رو روی صورتم کشیدم. کاش من میمردم. کاش این درد و غصه‌ای که داشت منو از پا در می آورد نابود میشد. ترس و دلهره بدی به جونم افتاده بود. هر بار چشم می‌بستم تصویر نریمان میومد جلوی چشمم که روی صندلی کنار سوزان نشسته بود و عاقد داشت خطبه عقدشون رو میخون. تصور با هم بودنشون و زندگی کردن تو خونه‌ای که روزهای زیادی شاهد عشق من و نریمان بود داشت منو از پا در می آورد. عجب توانی داشتم که دق نمی‌کردم از غصه. حس می‌کردم وزنه سنگینی روی قلبم قرار گرفته.
انگار دنیا با تمام غم و اندوهش آوار شده بود روی سرم. روز سوم بود و میدونستم شبش قراره مراسم عقد کنون باشه. اونقدر آشفته بودم که دکترم فهمیده بود. وقتی برای معاینم اومد از نبود رضا استفاده کردم و با التماس گفتم خواهش میکنم منو مرخص کنید. من باید برم جایی. اگه نرم زندگیم از بین میره و نابود میشه. دکتر اخ میکرد. با این حال و روزت کجا میخوای بری؟ به فکر خودت نیستی، به فکر بچت باش. بغضم و قور دادم و به سختی گفتم مگه نمیگی جفتم رفته بالا؟ مگه نمیگی دهانه رحم بسته شده؟ قول میدم مراقب باشم. فقط منو مرخص کنید. اصلا خودم رضایت میدم. من باید امشب هر جور شده برم جایی، وگرنه به خدا که تا صبح دووم نمیارم. از شدت اضطراب دوباره حالم بد میشه و اون اتفاقی که نباید میفته. دکتر سری به نشونه تأسف تکون داد و گفت باشه، من اجازه ترخیصو میدم. به همراهت بگو بره کار ترخیصو انجام بده. اما باید رضایتنامه رو پر کنی. هر اتفاقی بیفته مقصرش خودتی. کمی دلم آروم گرفت. تا شب زمان زیادی بود و شاید میتونستم مانع اون عقد کذایی بشم. نزدیکای ظهر بود وقتی رضا اومد سراغم. هنوز روی صندلی ننشسته بود که سری ماجرای ترخیصو بهش گفتم و ازش خواستم بره کار ترخیصو انجام بده. رضا اخماش یهو تو هم رفت. با رضایت خودت میخوای مرخص شی؟ من با دکترت حرف زدم. میگفت بهتره 1-2 روز دیگه بمونی. چطور انقدر زود؟ یهو نظرش عوض شد. دندونامو فشردم و با عصبانیت گفتم رضا، امشب شب عقد نریمانه. ازم نخواه اینجا بمونم و دست روی دست بذارم. به خدا دووم نمیارم اینجا. تا صبح دق میکنم از غصه. رضا کلافه گفت ارزششو داره فرشته. این مرد بعد از این همه بلایی که سرت آورده ارزشش رو داره که به خاطرش سلامتی خودت و بچه‌تو به خطر بندازی؟ نفس عمیق کشیدم و با خشمی که سعی می‌کردم جلوش رو بگیرم گفتم منو از اینجا مرخص کن رضا، وگرنه به خداوندی خدا قسم میزنم یه بلایی سر خودم و این بچه میارم. میدونی که به اندازه کافی انگیزه دارم. رضا وقتی دید هیچ جوره نمیتونه قانعم کنه از اتاق بیرون رفت. اما تا جایی که میتونست کارای ترخیصمو طولش داد. از یه جایی به بعد حس می‌کردم این کارای رضا عمدیه. انگار نمیخواست من قبل از مراسم عقد از اون بیمارستان لعنتی مرخص شم. دل تو دلم نبود. دیگه نمیتونستم روی تخت بمونم. سرمم رو از دستم کشیدم و به سختی از تخت پایین اومدم. وارد راه رو که شدم، پرستاری با سرعت به سمتم اومد. چی کار میکنی خانم؟ با این شرایط کجا میری؟ چرا سرمو از دستت خارج کردی؟ عصبانی گفتم همراه من کو؟ مگه نرفت کارای ترخیصو انجام بده؟ چرا انقدر طولش داده؟ پرستار اخمی کرد و گفت چرا؟ همین الان رو واسه حساب داری. بیا برو رو تختت خانم. واسه ما مسئولیت داره. به سمتش برگشتم و گفتم الان رفت؟ تو الان چی کار میکرد؟ 3 ساعت منو تنها گذاشته رفته دنبال کارای ترخیص. پرستار شونه‌ای بالا انداخت. نمیدونم خانم. همین نیم ساعت قبل اومد واسه کارای ترخیص. 1 ساعت دیگه مرخص میشی. بیا برو رو تختت واسه من دردسر درست نکن. بیجون برگشتم سمت تختم. پس حدسم درست بود. رضا نمیخواست من سر وقت ترخیص بشم. شاید اصلا دنبال نریمانم نرفته بود. پرده دور تختمو کشیدم و سری لباس عوض کردم. سرم رو کامل از دستم کشیدم و دستمالی روی دستم گذاشتم تا اون مایه قرمز بیرون نپاشه. رو سریم رو جلو کشیدم و بدون برداشتن وسایلم آهسته از اتاق بیرون زدم. میدونستم رضا اونقدر کارای ترخیصو کش میده تا کار از کار بگذره و دست من به هیچ جا بند نباشه. کسی تو راه رو نبود. 2 پرستارم سرشون تو یادداشت کردن چیزی بود و حواسشون به من نبود. سرمو پایین انداختم و پشت سر زنی که گویا همراه یکی از بیمارا بود از بخش زنان بیرون زدم. خواست خدا بود که تونستم بدون مشکل از بخش بیرون بیام، مخصوصا که نگهبانی جلوی در نشسته بود. اما اونقدر دور شلوغ بود که من از فرصت استفاده کردم و سری از بین جمعیت خودمو بیرون کشیدم. وارد محوطه بیمارستان که شدم رضا رو دیدم. دورتر از من روی نیمکتی نشسته بود و سرشو پایین انداخته بود. مشخص بود قصدش وقت کشیه. هیچ درکش نمی‌کردم که چرا می‌خواست مانع رفتن من بشه. احتمالاً با خودش فکر می‌کرد اگه من دل از نریمان بکنم به سمت اون میرم. خبر نداشت که تا دنیا بود رضا واسه من فقط یه داداش بود. همین. اول خواستم به سمتش برم، اما با فکر کردم به این که ممکنه مانع رفتنم بشه نادیده گرفتمش و با عجله از بیمارستان بیرون زدم. هوا رفته داشت تاریک میشد و از اونجایی که پنجشنبه شب بود خیابون حسابی شلوغ بود و من حدس می‌زدم که فرصت زیادی نداشته باشم. از دم بیمارستان میون اون شلوغی جمعیت ماشینی در بست گرفتم و آدرس خونه نریمانو دادم و دعا کردم دیر نرسم و مراسم واقعا همونجا باشه. تو ماشین که نشستم تازه متوجه سر و وضعم شدم.
یه پیراهن تا بالای مچ پام تنم بود. موهام پریشون بود و به سختی با یه روسری بزرگ مهارشون کرده بودم. صورتم هم گفتن نداشت. آهی کشیدم و به این فکر کردم که نریمان منو تو شرایطی بدتر از اینم دیده. جلوی در خونه که رسیدم با دیدن ماشینایی که اطراف خونه پارک بود، دلهرم 1000 برابر شد. کرایه تاکسی رو دادم و به سستی از ماشین پیاده شدم. صدای موزیک رو حتی تو کوچه هم میتونستم بشنوم. با خودم گفتم کجا اومدی فرشته؟ اصلا چرا اومدی؟ یه نگاه به اطرافت بنداز. به مراسمی که این مرد برای زن سابقش گرفته مقایسش کن با مراسم عقد خودت. 1000 این هزینه ها رو واسه تو نکرده بود. حالا اومدی اینجا چیکار؟ اومدی خودتو تحقیر کنی؟ تو همین فکر و خیالات بودم که ماشینی با فاصله ازم نگه داشت. چند زن و مرد با هیجان از ماشین پیاده شدن. آرایش غلیظ زنا، کت و شلوار مردا و عطر و ادکلونی که زده بودن و صدای بلند موسیقی همه داشت حقیقت تلخی رو به رو می آورد. مراسم عقد شوهرم بود. البته باید میگفتم شوهر سابقم. کار از کار گذشته بود. نمیخواستم برگردم و تا ابد حسرت بخورم که چرا نرفتم و کاری نکردم. واسه همین پشت سر زن و مردایی که داشتم با هیجان در مورد زرنگبازی سوزان و دوباره به دام انداختن نریمان حرف میزدن وارد حیاط شدم. حیاط خونه‌ای که روزی تنها پناه امنم بود. بچه‌م بیقرار لگد میزد و من از زور بغض داشتم خفه میشدم. اصلا وصله ناجوری بودم که هر کسی از کنارم رد میشد با تعجب و حیرت نگاه میکرد. چند نفرشون رو میشناختم. تو مهمونی‌ها دیده بودمشون، اما اونا با وجود دیدنم اصلا جلو نیومدن. شایدم با اون ریخت و قیافه نمیشناختنم. نرسیده به سالن صدای موزیک قطع شد و کمی بعد صدای زنی به گوشم رسید که با شوق گفت لطفاً ساکت باشید. عاقد میخواد خطبه رو جاری کنه. دروغ نبود اگر میگفتم ضربان قلبم داشت به 1000 میرسید. جوری که صدای قلبم رو به وضوح میشنیدم. اگر چند دقیقه دیرتر رسیده بودم شاید کامل کار از کار گذشته بود. هرچند الانم خیلی دیر شده بود. اما بازم ته دلم نور امیدی بود. روی آخرین پله پا گذاشتم و خواستم وارد سالن بشم که کسی از پشت بازومو گرفت و متوقفم کرد. بود ساعت برگشتم عقب. رضا بود. نفس میزد. چشمای خیس از اشکم رو بهش دوختم و زمزمه کردم ولم کن، باید برم. رضا با خشم گفت کجا بری فرشته؟ بری که بیشتر از این تحقیر بشی؟ وسط این جمعیت سنگ رو یخ بشی؟ نمیخوام. اجازه نمیدم هر کس و ناکسی بخواد تحقیرت کنه. براق شدم تو صورتش و صدامو بالا بردم. آره، میخوام برم تحقیر بشم. اصلا برم سنگ روی یخ بشم. ولم کن. وگرنه به خدا یه بلای سر خودم میارم که آبرو و حیثیت واسطون نمونه. من دستمو از دستش کشیدم و پاتون کردم به سمت سالن. رضا دنبالم دوید. میخواست مانعم بشه. اما اون لحظه استغفرالله، اگر خدا هم میومد پایین نمیتونست مانع داخل رفتن من بشه. عزممو جزم کرده بودم و خشم کل وجودم رو گرفته بود. رضا پشت روسریم رو گرفت که با خشم جلو رفتم. روسری از سرم کشیده شد و با سر برهنه و اون سر و وضع ناجور وارد مجلس عقد شدم. مجلس شلوغی که جای سوزن انداختن نبود. لحظه اول کسی متوجه حضورم نشد. سوزان با یه لباس نباتی رنگ و آرایشی قشنگ کنار نریمان نشسته بود و لبخند به لب داشت. 2 نفر بالای سرش پارچه گرفته بودن و زنی داشت قند میساوید و عاقد داشت برای دومین بار خطبه عقد رو جاری میکرد. با مهریه‌ای سنگین که از شنیدنش شاخ در آورده بودم. اصلا باورم نمیشد که واسه بار دوم اینقدر دادار دودو رو انداخته باشن و جز به جز مراسم رو برگزار کرده باشن. خیره شدم به نریمان که سرش پایین بود، اما از همونجا میتونستم اخمای گره کردش رو ببینم. دستمالی به دست داشت و مدام عرق صورتش رو خشک میکرد. سفره عقد بزرگی جلوشون پهن بود، اونقدر بزرگ و مجلل که انگار اولین بار بود این 2 نفر قرار بود به عقد هم در بیان. همه چیز عالی و بی‌نقص بود. فقط من بودم که اینه یه وصله ناجور افتاده بودم وسط اون مراسم عقد. نگاه پرخشمم رو به رضا دوختم و از لای دندونای کلید شدم قریدم. ولم کن. بذار خودم واسه زندگیم تصمیم بگیرم. بی توجه به سر و وضعم و موهای آشفته و اون سر و ریخت ناجور قدمی به جلو برداشتم. حالا سوزان از گل چیدن و گلاب آوردن برگشته بود و منتظر تموم شدن خطبه عقد بود تا بله رو بگه. اما نمیذاشتم. به بهای بی آبرو شدن و تحقیر شدنم نمیذاشتم این زن به هدفش برسه. دیگه تعلل جایز نبود. اجازه ندادم عاقد حرفشو تموم کنه و عروس بخواد بله بگه و با صدای بلندی نریمان رو صدا کردم. نریمان بهت زده سرشو بالا گرفت. نگاه همه به سمت من چرخید و سکوت مرگباری کل فضا رو پوشون و همه نگاهشون به سمت زنی بود با حالی آشفته و شکمی بالا اومده. اشک صورتم رو خیس کرده بود. صدای پچ‌پچ‌ها بعد از دقایقی بلند شد.
قدمی به جلو برداشتم و بی توجه به نگاه خیره آدمایی که اون اطراف بودن با صدای بلندی گفتم: حق نداری این زن رو عقد کنی. حداقل تا وقتی تکلیف من و بچه‌م مشخص نشده حق نداری این کارو بکنی. سوزان با خشم از جا بلند شد. دست گلش رو پرت کرد زمین و با قدمای بلند به سمت من اومد. نرسیده به من دستشو به قصد سیلی زدن بالا برد. بی اختیار تو خودم جمع شدم که همزمان با صدای فریاد نریمان که اسم سوزان رو با هشدار صدا زده بود، دست رضا بالا رفت و مچ سوزان رو گرفت و خودش مقابل من قرار گرفت و با غیظ گفت: نوک انگشتت به خواهر من بخوره از زنده بودنت پشیمون میشی زنی که. دلم گرم محبت رضا و حمایتش شد. وقتی گفت خواهرم، انگار دلم قرص شد. انگار یک کوه محکم پشتم قرار گرفت. کوهی که میتونستم تا ابد بهش تکیه کنم. نریمان سریع از جا بلند شد و خودش رو به ما رسون. بازوی سوزان رو که از خشم داشت به خودش میلرزید گرفت و کشیدش عقب. سوزان جیغ بلندی کشید و گفت: این زنی که اینجا چی کار میکنه؟ پرتش کن بیرون نریمان. خودشو، اون برادر قربتیشو. و بعد براق شد تو صورت منی که دیگه نا نداشتم روی پاهام وایسم. اومدی اینجا چی کار زنی که؟ اومدی منت کشی؟ اینقدر حقیر و بدبختی؟ فکر کردی با این سر و وضع بیای نریمان دلش میسوزه و اون بچه ناپاک تو شکم تو گردن میگیره؟ رضا بدون اینکه قدمی به عقب برداره دست منو محکم گرفت و گفت: زنی که بفهم چی از دهنت در میاد. برو پی کارت. خواهر من 2 کلمه با این نامرد حرف داره. حرفشو میزنه و میره. نیازی هم به جار و جنجال و شامورتی بازی نیست. سوزان که از شدت خشم کم مونده بود پس بیفته، پا به زمین کوبید و بی توجه به آدمایی که دور و برش بودن و نگاش میکردن فریاد زد: خواهرت مراسم منو به هم زده. حرفشو جای دیگه ای نمیتونست بزنه. چیه؟ فهمیدی دستت رو شده، افتادی به منت کشی و ترحم خریدن؟ اما کور خوندی. فکر کردی نریمان دیگه تو رو میتونه ببخشه؟ یا اصلا میتونه تو صورتت نگاه کنه؟ از پشت سر رضا با چشمای خیس از اشک خیره شدم به نریمانی که سکوت کرده بود. بازوی رضا رو گرفتم و نالیدم: بیا بریم داداش. من اشتباه کردم. از اولش هم اشتباه کردم که اومدم. این مرد لیاقت توضیح دادن نداره. لیاقت هیچی رو نداره. رضا با ناراحتی زیر بازومو گرفت و تشری به جمعیتی که اطرافمون رو گرفته بودن زد: راهو باز کنید. مگه حالشو نمیبینید؟ اگه رضا رهام میکرد قطعا همونجا از حال میرفتم. چند قدمی به سمت در ورودی برداشتیم. هنوز امید داشتم به اومدن نریمان. دوستای عزیز و مهربونم، یک دنیا ممنونم که تا پایان این قسمت همراه هم بودید و خوشحال میشم اگه نظراتتون رو در مورد این قسمت توی کامنت ها با ما به اشتراک بذارید.